أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. که یک شارت ویدیو دیگه در خدمت شما حاضر هستم. یک داستان میخوایم بیان کنم. علامه تقی جعفری رحمت الله علیه رضوان خدا بر از مرد بزرگ قصه مونه که یک روز کت خانه والای خو دیگو مسئله خانگی بال رفتی و جر و بحث شروع شد. دمزی دوران ما احساس کردم که رگای گردن ما بیخی تر آماس کردم موته شده و بسیار زیاد قار ممده. لیکن دمزی دوران فکر کردم که ما انسان هستم، ما حیوان نیستم، ما درنده نیستم، ما وحشی نیستم. لذا اچانک دستای زن خورا بوسه گرفتم و دستایش رو مچو کردم. زن ما حیران من که آقای جعفری را چی شده. معافی خواستمش، معذرت کردم. آقا تقی جعفری بزرگوار میگه که بعد از این واقعه که ما صبر و تحمل کردم و از زن خود در عین جنگ معافی خواستم، بسیار چیزهای معنوی نصیبی حالی از ما شد. از زنی من معمولا مو در زندگی های خو خیال منی که بعضی نمازها را بخوانی، بعضی دعاها را بخوانی، بعضی ذکرها را کنیم و در مقصد خو مرسی. نه زنی من، بهترین ریاضت جایشی مکانشی خانه انسان است. انسان کدی فیملی خو، انسان کدی زن خو، انسان کدی اولادهای خو اگر واقعا انسان بودو را نشو بیده و انسانیت خو نشو بیده، میتونه امزی خانه خو در مقامات بلند برسه و در مسیر سیر سلوک قرار بگیره. پروردگار عالم ما شما توفیق بده که ما طرف خانه خود توجه بدیم، طرف زن و طرف شوهر خو و طرف نه که زن است طرف شوهر خو، نه که مرد است طرف زن خو، اولادهای خو مادر پدر خو توجه بدیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.